نظریه‌های زیادی درباره شخصیت تئو تو سریال حلقه‌های قدرت هستش و اینکه اون چطور ممکنه در داستان‌های بزرگتر دنیای ارباب حلقه‌ها ارتباط داشته باشه. بریم ببینیم تئو ممکنه در آینده به چی تبدیل بشه. شاید این فرضی که میخوام بگم با چیزی که از تئو تو پایان فصل اول و تو طول فصل دوم حلقه‌های قدرت هماهنگ نیست، اما همچنان احتمال وقوعش وجود داره. البته ممکنه که تئو یه شخصیت کاملا اصیل باشه و سریال هیچ ارتباطی بین اون و کتاب‌های تالکین برقرار نکنه. گزینه سوم که امیدوارم در فصل سوم سریال حلقه‌های قدرت تایید بشه اینه که تئو یه جورایی بنیانگذار روحان باشه، چون بقیه نظریه ها یه جورایی ترسناک و ناراحت کننده است. سریال که توی دوره دوم هستش و خب یه جورایی روحان هم توی دوره سوم شکل میگیره، پس سخته که بگیم مثلا تئو ارتباط مستقیمی با ایورل اولین پادشاه روحان داره، ولی اما داستان تئو میتونه اونو به طور غیر مستقیمی به بنیانگذار روحان تبدیل کنه. این چطوره؟ این که اونو یه جورایی بگن تئو یکی از اجداد بزرگ ایورل بوده. این یکی از بهترین نظریه ها درباره شخصیت تئو تو سریال حلقه‌های قدرت هستش. البته شواهد امیدوار کننده‌ای براش هم وجود داره. مثلا یکی از دلایل اصلی این نظریه شباهت نام‌های تئو و برونوین با نام‌های تئودن پادشاه روحان تو ارباب حلقه‌ها و خواهرزادش ایوینه. در پادشاهی‌های خاص یه جورایی مثل عادته که پیشوند و پسوند نام‌ها از نسلی به نسل دیگه منتقل بشه. به همین دلیل این شباهت‌ها ممکنه تصادفی نباشه. و اما دلیل دوم، با نابودی سرزمین‌های جنوبی تو سریال حلقه‌های قدرت تئو و مردمش باید دنبال جای جدید باشن. در حال حاضر اونا تو پلارگیر هستن، اما معلوم نیست که تو اونجا میمونن یا نه. حتی میشه پیش بینی کرد که جنگی با ساورون و ورود نومنوری ها اونا رو مجبور به ترک این مکان کنه. جنگیدن در کنار نومنوری ها تو فصل اول و دوستی تئو با ایسیلدور تو فصل دوم هم میتونه اتحاد روحان و گاندور رو نشون بده. فقط باید ببینیم که نویسنده های سریال حلقه‌های قدرت این مسیر رو دنبال میکنن یا نه. از جزئیات کوچیک‌تر هم باید بگم که آروندی که بحث‌های الفرین رو به برونوین میده، این گل‌ها بعداً تو تپه‌های تدفین روحان جایی که پادشاهان دفن میشن پیدا میشه. این میتونه نشونه‌ای باشه که برونوین و تئو با خاندان سلطنتی روحان مرتبطه که ارتباطی جالب با ارباب حلقه‌ها خواهد شد. نظریه‌های دیگه‌ای هم برای ارتباط دادن تئو با ارباب حلقه‌ها وجود داره، ولی این نظریه‌ها خیلی ناراحت کننده است. مثلا بعضیا میگن که اون میتونه یکی از نازگل‌های ساورون یا حتی آیمار باشه. با نامیده شدن تئو به عنوان ارباب پلارگیر احتمال بیشتری وجود داره که اون یکی از حلقه‌های قدرت رو دریافت کنه. اون قبلا با گرفتن دست شمشیر نشون داده که به تاریکی گرایش داره و برای فساد پذیری آماده است. دوستی تئو با ایسیلدور این احتمال رو مطرح میکنه که شاید اون شاه مردگان رهبر سوگند شکنان باشه که در فیلم بازگشت پادشاه به قول خود به گاندور عمل میکنه. فکر کنم اون شخصیت نفرین شده رو یادتون باشه که به صورت روح در اومده بودن و در نهایت به وسیله آراگون به قولشون عمل کردن و آراگون هم طلسمشو شکست. درها این هم میتونه باشه و البته یه سرنوشت ناراحت کننده برای تئو هستش
چیزی که بعد از تماشای رشد شخصیت اون دوست نداریم ببینیم. البته بگم این روزها شخصیت‌های خاکستری بیشتر مد شدن. اونایی که یه لحظه ممکنه یه لرزش بکنن و به شخصیتی منفی تبدیل بشن. الان همین تئو مثلا به آیمار تبدیل بشه، خودم شخصا حال میکنم، چون همونطور که تو ویدیو قبلی گفتم ممکنه این فصل سریال به شکل‌گیری نازگل‌ها بپردازه. البته به زودی یه ویدیو خفن دیگه که قراره توی فصل سوم چه اتفاقاتی بیفته بسازم که اگه دوست داشتید ببینیدش حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که ازش جا نمونید. کلا سریال حلقه‌های قدرت یکی از نکات مثبتش اینه که برای شخصیت ها برنامه داره و حداقل با یه داستانی بهمون نشون میده که این شخصیت ها بعداً در دوره سوم از کجا اومدن، چه کسانی جد این شخصیت ها بودن. امیدوارم خوشتون اومده باشه و کانال رو دنبال کنید. دوستتون دارم. خداحافظ.